سلام عرض می‌کنم خدمت دوستان عزیز. در این جلسه آموزشی قصد دارم تا بهتون آموزش بدم که چطور با استفاده از پریست‌های گرافیکی تکست در نرم افزار افتر افکت یک جلوه خاصی رو برای معرفی عروس‌داماد یا معرفی خواننده بسازید و اون رو منتقل کنید به نرم افزار ادیوس و یا پریمیر و در کار خودتون ازش استفاده بکنید. روش کار بسیار ساده هستش. ابتدا نرم افزار افتر افکت رو باز بکنید. دوستان عزیز نیازی نیست پیش زمینه‌ای در ارتباط با نرم افزار افتر افکت داشته باشید. این آموزش رو ببینید. چیزایی که لازمه خدمتتون کامل توضیح میدم تا بتونید به سادگی ازش استفاده بکنید. بعد از اینکه وارد محیط نرم افزار افتر افکت شدید، در ابتدا شما کامپوزیشنی برای کار ندارید. در قسمت کامپوزیشن روی نیو کامپوزیشن یا دکمه کنترل N از روی صفحه کلیک بکنید. یک پنجره باز میشه. در این قسمت 1920 در 1080 اسکوئر پیکسل یعنی پیکسل های مربع 25 فریم و فول اچ دی رو انتخاب بکنید. تایمتون در ابتدای شروع تایملاینتون 0 هستش. طول زمانی در حال حاضر 1 دقیقه هستش. من این 1 دقیقه رو تبدیل میکنم به 0. 1 ثانیه رو هم تبدیل میکنم به عنوان مثال به 15 ثانیه. یعنی در حال حاضر ما یک کامپوزیشن فول اچ دی داریم میسازیم با تایم زمانی 15 ثانیه و 12 فریم. این رو هم من میذارم 0 فریم و اول میکنم. همونطور که می‌بینید الان ما یک کامپوزیشن در اختیار داریم تحت عنوان کامپ 1 با طول زمانی 15 ثانیه. خب کلیک راست بکنید در این محیط خالی روی گزینه نیو و تکست یک بار کلیک بکنید. یک لایه تکست در اختیارتون قرار میگیره. وقتی که این لایه تکست در اختیارتون قرار گرفت، اون واژه متن خودتون رو تایپ بکنید. به عنوان مثال نوشتم کاش از اول. روی این فلش در این قسمت که ابزار موو هست کلیک بکنید. فونتتون رو یک مقدار جابجا کنید و به اواسط صفحه بیارید. خب دوستان حالا خدمتتون یک نمونه توضیح بدم که من چه کاری رو دارم پیاده سازی می‌کنم. بخشی از کلیپ‌هایی که خودم کار کردم رو با هم دیگه مرور کنیم. به عنوان مثال کلیپ راز. دوستان به نحوه ورود این معرفی دقت بکنید. خواننده راز، آهنگ احتمال. این یک جلوه گرافیکی بود که در نرم افزار افتر افکت من اون رو با استفاده از پریست‌های آماده اجرا کردم و به کلیپ خودم اضافه کردم. یا به عنوان مثال این یکی کلیپ. یک بار دیگه دقت بکنید. کاش از اول، مجید یحیایی. یا به انتهای کلیپ میریم. من دارم میشم دیوونه مثل تو، دلم میگیره هی بهونه تو، این دلم طاقت نداره، دلم طاقت نداره، هی بهونه تو، این دلم طاقت نداره. کاش از اول برو، این منم که بیقراره، کاش از اول باید. این قسمت انتها رو هم دقت بکنید. در قسمت تایمز 2 کاش از اول با یه نه عشق تو رد کرده بودم. خب دوستان ببینید نرم افزار افتر افکت پریست‌های زیادی رو برای ساخت جلوه‌های اینچنینی روی تکست درون خودش داره. یعنی نیازی نیست پریستی تهیه بکنید. وقتی که نرم افزار افتر افکت رو نصب بکنید این پریست‌های آماده درون خود نرم افزار وجود داره. حالا ببینیم دسترسی به این امکانات به چه شکل هستش. من روی لایه تکست خودم مجدد دبل کلیک می‌کنم و یک مقدار متن خودم رو اصلاح می‌کنم. در منوی ویندو پاراگراف رو دارید، همینطور کاراکتر. این دو تا تب رو میتونید باز بکنید و در این قسمت فونت خودتون رو جابجا بکنید و اگر یک اطلاعات مختصر داشته باشید برای به صورت تجربی میتونید یک سری تغییرات رو در این قسمت ایجاد بکنید. خب به عنوان مثال این تکستی هستش که من رو انتخاب کردم. خب ببینید خط زمان رو کمی به جلو بیارید یا همین ابتدا فرقی نمیکنه. اگر یکی دو ثانیه جلوتر بیارید کمی بهتر میتونید مدیریت بکنید. خط زمان رو آوردم در این قسمت، متن خودم رو یادداشت کردم. روی لایه تکست خودتون یک بار کلیک بکنید. بعد از اینکه روی لایه تکست کلیک کردید وارد منوی انیمیشن بشید. در این قسمت یک گزینه دارید تحت عنوان اپلای انیمیشن پریست.
روی گزینه اپلای انیمیشن پریست کلیک بکنید. حالا شما تنها کاری که میکنید باید آدرس پریست آماده های افتر رو بدونید کجاست. من از محیط خود ویندوز مجدد وارد این قسمت میشم. وارد مای کامپیوتر بشید، درایو سی، پروگرام فایل، ادوبی، ورژن افتر افکت خودتون، به عنوان مثال افتر افکت 2015 ساپورت فایل، وارد پریست ها بشید و در این قسمت یک پوشه تحت عنوان تکست دارید. وقتی که وارد پوشه تکست بشید، دسته‌بندی مختلفی از پریست های آماده تکست رو در اختیار دارید. به عنوان مثال من وارد پوشه بلار میشم. دوستان ببینید در این قسمت ما الان پریست هایی که بر اساس بلار ساخته شده 5-6 آیتم رو در اختیار داریم. من روی یکی از این گزینه‌ها کلیک میکنم و بعد دکمه اوپن رو میزنم. وقتی که دکمه اوپن رو زدید، اون انیمیشن روی تکست شما از محل خط زمان به بعد اعمال میشه. یک بار با هم دیگه ببینیم چی ساختیم. اگر روی لایه خودتون کلیک بکنید و دکمه یو روی صفحه کلیک رو بزنید، کی فریم هایی که برای ایجاد این انیمیشن استفاده شده رو میتونید ببینید و اگر نیاز شد میتونید این کی فریم ها رو از هم دیگه فاصله بدید و مدت زمان اجرای این در واقع انیمیشن رو تغییر بدید. نتیجه کار رو با هم ببینیم. خب حالا فرض میکنیم که این مورد شما رو راضی نکرد. دکمه کنترل زد رو بزنید تا این در واقع پریست از روی تکست شما حذف بشه. مجدد وارد منوی انیمیشن میشم. اپلای انیمیشن، یک در واقع مورد دیگر رو انتخاب میکنم و اوپن. نتیجه رو ببینید. این چیزی هستش که الان اضافه شد. اگر براتون سخت بود که بخواید به این شکل تمامی این در واقع انیمیشن ها رو ببینید، میتونید از یک روش دیگه هم استفاده بکنید. من کنترل زد میزنم تا این انیمیشن پاک بشه. مجدد وارد منوی انیمیشن میشم. در قسمت اپلای انیمیشن پریست یکی از این گزینه‌ها رو انتخاب میکنم، کلیک راست میزنم و وارد اوپن ویت میشم. در این قسمت میتونید با استفاده از نرم افزار ادوبی بریج این انیمیشن ها رو در یک صفحه به صورت کامل مشاهده بکنید. اگر این نرم افزار ادوبی بریج رو نصب نداشتید نصب کنید، یا اگر هم نصب روی سیستم بود و در این لیست رو ندیدید، روی گزینه دیفالت پروگرام کلیک بکنید و وارد این محیط بشید. اگر باز هم اینجا ادوبی بریج رو ندیدید، در این قسمت دکمه بروز رو بزنید و آدرس نرم افزار رو بهش مراجعه بکنید که میشه درایو سی، پروگرام فایل، ادوبی. در این قسمت همونطور که می‌بینید نرم افزار ادوبی بریج روی سیستم من نصب هستش و فایل اجرایی اون رو انتخاب بکنید و اوپن. الان می‌بینید که این در واقع نرم افزار به این قسمت اضافه شد و دکمه اوکی رو کلیک بکنید. همونطور که می‌بینید نرم افزار ادوبی بریج برای من اینجا باز شد و در این قسمت می‌تونیم با کلیک کردن روی هر کدوم از این پریست‌ها نوع انیمیشن اون رو اینجا به راحتی ببینیم و از دسته‌بندی‌های گوناگونی که اینجا وجود داره یکی رو انتخاب بکنیم. الان ببینید ما در آدرس مورد نظر هستیم، ساپورت فایل، پریست، تکست، بلار. من روی تکست کلیک میکنم تا دسته‌بندی اصلی رو ببینم. به عنوان مثال وارد یکی دیگه از این پوشه ها میشه. روی هر کدوم از اینا کلیک بکنید، در تب پریویو میتونید اون رو مشاهده بکنید. مجدد روی پوشه تکست کلیک میکنم، یه قسمت دیگه. همونطور که می‌بینید انیمیشن های بسیار بسیار زیاد و حرفه‌ای رو در اون نرم افزار افتر افکت تدوین کردن. میتونید اونها رو ببینید و هر کدوم که احساس کردید در کار مورد نظرتون مورد استفادهتون قرار میگیره رو انتخاب بکنید. اینا رو حتما ببینید، با انواع اقسام اونها آشنا بشید تا در مواقع مناسب بتونید از یک انیمیشن مناسب برای کار خودتون استفاده بکنید. خب دوستان، من الان در دسته‌بندی لایت ها پریست سوم رو احساس میکنم که مورد استفادهم هستش. لایه تکست خودم رو انتخاب میکنم، در قسمت انیمیشن پریست اپلای انیمیشن
وارد پوشه لایت ها میشم و سومی رو انتخاب میکنم و اوپن. همونطور که میبینید این انیمیشن برای من اینجا اجرا شد. اگر هم نه مجدد کنترل Z اپلای انیمیشن، وارد بلار میشم، اینا رو مشاهده میکنید و دقیقا همون کاری که روی موزیک ویدیو من کار کردم رو انتخاب میکنم. اولین مورد هست، پس اولین گزینه رو انتخاب میکنم و اوپن. این شد انیمیشن ما. دکمه یو رو میزنم، فاصله رو یک مقدار زیاد میکنم تا تایم بیشتری رو به اجرای این انیمیشن اختصاص بدم و دکمه کنترل سیو رو میزنم و در آدرس مورد نظر ذخیره میکنم. خب حالا میریم سراغ خروجی، ببینیم چطور میتونیم از این کاری که ساختیم درون نرم افزار الیوس و یا نرم افزار پریمیر روی فینال کار خودمون استفاده بکنیم. دکمه کنترل ام رو بزنید، کنترل ام. این تایملاین ما وارد تب رندر کیو میشه. روی این گزینه دوم در این پایین کلیک بکنید، اوتپوت. یک پنجره برای شما باز میشه. در این لیست گزینه ABI رو انتخاب بکنید و در این لیست RGB به علاوه آلفا. وقتی که این دو مورد رو انتخاب کردید دکمه اوکی رو بزنید. در گزینه روبرویی یک آدرس رو مشخص کنید. به عنوان مثال دسکتاپ، اسمش رو میذارم 1. سیو کنید و رندر. این کار شما الان در حال حاضر رندر شد. بریم نتیجه کار رو با هم دیگه ببینیم. نرم افزار پریمیر رو باز میکنم. همینطور نرم افزار الیوس. خب دوستان به فایل خروجی خودمون مراجعه میکنیم. همونطور که میبینید فرمتش ABI هستش. من اون رو داخل نرم افزار الیوس میارم و ببینیم چطور میتونیم ازش استفاده بکنیم. ببینید دوستان خروجی که ما در حال حاضر تهیه کردیم با هم بررسی بکنیم. خب دوستان ببینید این کاری شد که ما اون رو خروجی گرفتیم. ببینید دوستان این فایلی که ما الان خروجی گرفتیم بک‌گراند مشکی نداره. یعنی خروجی RGB به علاوه آلفا که ما تهیه کردیم بک‌گراند نداره و نیازی نیست با استفاده از بلند مود ها بک‌گراند اون رو حذف بکنید. با استفاده از بلند مود ها در نرم افزار الیوس من به میکسر این لایه مراجعه میکنم. همونطور که مشاهده میکنید هیچ افکتی روی اون اعمال نشده. یعنی شما اگر این رو مستقیم روی خود کلیپتون بیارید میتونید این واژه رو اینجا ببینید. فقط کافیه که وارد لیوتر بشید، اون رو کوچیک کنید و به عنوان مثال در گوشه کار خودتون قرار بدید در تایم زمانی مناسب. کارو با هم ببینیم. همینطور درون پریمیر من این رو اجرا میکنم. ببینید دوستان هیچ بک مشکی این فایل من نداره، برای تصویر من داره اعمال میشه. روی لایه خودم کلیک میکنم، در پانل افکت کنترل قسمت اوپاسیتی همونطور که میبینید بلند مود نورمال هستش. اما امکان داره این خروجی ABI که میگیرید به دلیل حجم زیادی که داره روی سیستم شما خوب پلی نشه و در واقع کمی در داخل تایملاین اذیتتون بکنه. میتونید مستقیم خروجی MP4 بگیرید و با استفاده از بلند مودها بک مشکی اون رو حذف بکنید. چطور این کار رو انجام بدیم؟ مجدد وارد محیط نرم افزار افتر افکت میشم و وارد همین در واقع کار خودم. خب من یک کار دیگر رو اجرا میکنم. به عنوان مثال نیو تکست کسرا، لایه تکست خودم رو انتخاب میکنم. در قسمت انیمیشن اپلای ریت رو باز میکنم. به عنوان مثال این گزینه رو انتخاب میکنم. برمیگردم اینجا تکست در قسمت ارگانیک و گراف رو انتخاب میکنم. ببینید این کاری شد که من الان انتخاب کردم. خب حالا از این کار میخوام خروجی بگیرم. خب ببینید دوستان وقتی که داخل این کامپتون بودید در منوی کامپوزیشن گزینه Add to Adobe Media Encoder رو بزنید. به صورت اتومات در افزار انکودر باز میشه. وقتی که باز شد این کامپوزیشن شما درون این قرار داره تا کار خروجی رو انجام بدید. روی این گزینه اول کلیک بکنید، یک پنجره باز میشه. در این لیست میتونید فرمت خودتون رو انتخاب بکنید. به عنوان مثال H264 در قسمت نیم یک آدرس رو هم بهش اختصاص میدیم و با یک نام. به عنوان مثال 2. دکمه سیو رو میزنم و اوکی. وقتی که کارم رو تموم کردم دکمه پلی رو اینجا کلیک میکنم تا کارمون رو خروجی بگیرم. خب دوستان وارد نرم افزار پریمیر میشم و خروجی جدید رو وارد تایملاین میکنم. خب دوستان این فایل جدیدی که ازش خروجی تهیه کردم همونطور که می‌بینید یک بک مشکی در اطراف خودش داره، ولی کار قبلی که خروجی گرفتیم بک مشکی رو نداشت. برای اینکه این بک مشکی رو بتونیم حذف کنیم چیکار میتونیم بکنیم؟ روی لایه کلیک بکنید، در پنل افکت کنترل زیر مجموعه اوپاسیتی
وارد قسمت بلند مود ها بشید و گزینه اسکرین رو انتخاب بکنید. همونطور که می‌بینید الان بک مشکی این لایه هم حذف شد. در آن ادیوس اما چطور؟ لایه رو وارد میکنم. ببینیم با هم این هم مجدد یک بک مشکی داره. در قسمت افکت ها وارد کیرز و بلند بشید و در این قسمت اولین بلند مود رو روی اون اعمال بکنید. همونطور که می‌بینید بک مشکی حذف شد. با اجرای این بلند مود در قسمت میکسر این کلیپ ببینید ادیوشن الان اینجا اعمال شد. دیگه رو فعال و غیر فعال میکنم، نتیجه رو میتونید ببینید. دوستان با استفاده از پریست هایی که در آن نرم افزار افتر افکت هست میتونید معرفی های زیبایی رو برای کار خودتون در ابتدا و انتها طراحی کنید، برای کار خودتون اعمال بکنید. امیدوارم که مورد استفادهتون قرار گرفته باشه.